ईरानी दारुल-हुकूमत तेहरान में ऑयल रिफाइनरी पर अमरीकी और इसराइली जहरीत के बाद की नई फुटेज सामने आ गई है। ईरानी सहाफ़ी की वीडियो में रिफाइनरी से भड़कने वाली हौलनाक आग के मनाजिर देखे जा सकते हैं। برای مردم بنزین برای اینی که ماشین‌های شما ماشین‌های امدادی و آمبولانس‌های شما در شهر بچرخه. اینجایی که الان زده فاصله خیلی نزدیکی با مکان‌های مسکونی داره، یعنی خیلی محل عبور و مرور مردم و محل اسکان و خونه‌های مردمه. اینکه میگه من فقط نظامی میزنم اینطوری نیست، این دروغیه که در رسانه‌ها دارن به شما میگن. اینجایی که الان زده شده باز تکرار می‌کنم، اینجایی که زده شده برای من و شماست، برای بنزین من و شماست. اگه نشون بده این ساختمون‌های مسکونی ईरानी दारुल-हुकूमत तेहरान में ऑयल रिफाइनरी पर अमरीकी और इसराइली जहरीत के बाद की नई फुटेज सामने आ गई है। ईरानी सहाफ़ी की वीडियो में रिफाइनरी से भड़कने वाली हौलनाक आग के मनाजिर देखे जा सकते हैं। برای مردم بنزین برای اینی که ماشین‌های شما ماشین‌های امدادی و آمبولانس‌های شما در شهر بچرخه. اینجایی که الان زده فاصله خیلی نزدیکی با مکان‌های مسکونی داره، یعنی خیلی محل عبور و مرور مردم و محل اسکان و خونه‌های مردمه. اینکه میگه من فقط نظامی میزنم اینطوری نیست، این دروغیه که در رسانه‌ها دارن به شما میگن. اینجایی که الان زده شده باز تکرار می‌کنم، اینجایی که زده شده برای من و شماست، برای بنزین من و شماست. اگه نشون بده این ساختمون‌های مسکونی ईरानी दारुल-हुकूमत तेहरान में ऑयल रिफाइनरी पर अमरीकी और इसराइली जहरीत के बाद की नई फुटेज सामने आ गई है। ईरानी सहाफ़ी की वीडियो में रिफाइनरी से भड़कने वाली हौलनाक आग के मनाजिर देखे जा सकते हैं। برای مردم بنزین برای اینی که ماشین‌های شما ماشین‌های امدادی و آمبولانس‌های شما در شهر بچرخه. اینجایی که الان زده فاصله خیلی نزدیکی با مکان‌های مسکونی داره، یعنی خیلی محل عبور و مرور مردم و محل اسکان و خونه‌های مردمه. اینکه میگه من فقط نظامی میزنم اینطوری نیست، این دروغیه که در رسانه‌ها دارن به شما میگن. اینجایی که الان زده شده باز تکرار می‌کنم، اینجایی که زده شده برای من و شماست، برای بنزین من و شماست. اگه نشون بده این ساختمون‌های مسکونی